نابسامانی بازار خودرو و افزایش روز به روز قیمت ها پای نماینده های مجلس را هم به موضوع باز کرد. برخی کارشناسان عدم عرضه خودرو از طریق خودروسازها را عامل اصلی گرانی های روزهای اخیر می دانند. کمیسیون صنایع فردا میزبان وزیر صنعت و خودروسازها خواهد بود. قیمت تصاعدی خودروهای داخلی و بازاری که هر روز صحنه قیمت های جدید است. مثلا 207 اتومات بوده 54 تومان، الان میگن 75 تومان. سانرو بوده 53 تومان، الان میگن 74 تومان. اسی ویو یه مانی پیش بوده چند 60 خورده، الان شده 85 میلیون. آخه یه ماشینی که بوده 62 تومان 62500، الان شده 90 تومان. علتش چیه؟ بررسی میدانی بازار خودرو نشان میدهد طی دو سه ماه گذشته تا 50 میلیون تومان این چهارچرخ‌های سرهمبندی شده داخلی افزایش قیمت داشته. یه سراتو نماینده که دستش بازه میتونه 107 تومن فکس کارخونه، چه بس 160 تومن بشه؟ اعضای کمیسیون صنایع مجلس هم همین دلایل را تایید میکنند. میگن چون هنوز قیمت ها رسما تایید نشده، بنابراین عرضه نکردن، سایت ها را بستن. چون میگن اگر ما سایت ها را باز بکنیم به چه قیمتی باید باز بکنیم؟ فردا نهاد نظارت میان میگن که چرا سایت ها را باز کردید، قیمت دو هنوز معلوم نبود. خودروهای زیر 45 میلیون تومان اختلاف الان حدود 14 میلیونی داریم. های مایه به حساب S7 که محصول شرکت منتجه شرکت ایران خودرو تو 104 تومان قیمتش تو بازار امروز 154 تومان معامله میشه. این محدودیت عرضه است، در حالی که همین محصول های ما رو ما تا 20 روز پیش 25 روز پیش به صورت اکسات یعنی 50 تومان میگرفتن، بقیه از در سه فقره 120 میلیون تومان خریدار وجود نداشت. روزی که اعلام کردن قیمت ها را 10% میخواییم ببریم بالا، از فرداش افزایش قیمت شروع شد. اون شرکت هایی که خودرو به بازار توزیع میکنن از اون روز خودرو به بازار عرضه نکردن. توقف عرضه خودرو به بازار و پیش خرید اینترنتی، ثبت نامی که کار هر کسی نیست. سایت یه پروسه زمانی میدن در عرض 5 دقیقه پر میشه، یعنی مصرف کننده واقعی خودرو به دستش نمیرسه. تو خود نمایندگی ها، دلالا، واسطا میان ثبت نام میکنن به چند برابر قیمت در بازار میان به مشتری مصرف کننده میفروشن. تقاضا زیاد، عرضه نیستش، یعنی نمایندگی ها شرکت ها ماشین بیرون نمیدن. در حالی که وزارت صنعت و ساکنان جاده مخصوص بارها انبار کردن محصولاتشان را انکار کردند، اما اعضای کمیسیون صنایع مجلس آمارهای تأمل برانگیزی دارند. حدود 60,000 خودرو صفا احتکار کرده، 30,000 خودرو ایران خود افتاده. هم محلشو میدونیم، هم آدرسشو میدونیم، هم مثلا با قیمت هایی که این گونه جهش میکنند و وضعیت بازار حلقه مفقوده انگار نظارت است. الان میگن آقا خودرو تولید نمیشه. مگه میشه خودرو تولید نشه؟ مگه میشه در ایران خودرو و سایپا خودرو تولید نشه؟ پس چجوری هزینه هاشون رو دارن تامین میکنن؟ پس قطعا خودرو تولید شده و به بازار ارائه نمیشه. حالا این خودروهایی هم که تولید شده که با عرض قبلی تولید شده، خب اینا رو وارد بازار بکنید، نذارید اینطوری بشه، نذارید آشفته بازار بشه. الان سازمان تجزیه حکومتی طرف میوه فروشه یک قرون اضافه میوره میفروشه، میره گیر میده بهش، کلی جریمه میکنه. خب بسم الله آقا وارد شو. در سه شنبه همین هفته هم جلسه مجددی رو با حضور خود وزیر صنعت و معدن تجارت داریم، اختصاصا در ارتباط با بحث خودرو هست. با صراحت صحبتامون رو میکنیم و انشالله جلوگیری میکنیم. آنچه گویا برای فعالان بازار خودرو و نمایندگان ملت تردیدی باقی نگذاشته این است که عمده افزایش قیمت خودرو با صحنه‌گردانی خودروسازان داخلی رخ می‌دهد، موضوعی که بهارستان نشینان قرار است فردا در جلسه با متولی صنعت آن را پیگیری کنند. بیشک حمایت از تولید خودرو در داخل نباید موجب تداوم انحصار شود و هزینه تفاوت کیفیت و قیمت خودروهای داخلی و خارجی بر دوش مصرف کنندگان سنگینی کند. به نظر نظارتی فراتر از وزارت صنعت برای ساماندهی بازار خودرو ضروری است. علیرضا بای، خبرگزاری صدا و سیما، مجلس شورای اسلامی.